رفقا سلام. میخواین که یه چیز واقعی ترسناک ببینین؟ نه فقط یه فیلم ترسناک ساده، بلکه ترسناک ترین فیلم های سال 2026. یه دنیایی پر از روح، قاتل روانی و موجودات عجیب و تکنولوژی هایی که زندگی آدما رو به جهنم تبدیل میکنن. همشون توی این ویدیو هن. ولی یه چیزی بگم، اگه دلتون نمیخواد که شب کابوس ببینین، شاید بهتره که این ویدیو رو ببندین. ولی خب اگه عاشق ترسین، همین الان لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو هم فعال کنین که ویدیوهای ترسناک بعدی رو از دست ندید. تا آخر این ویدیو با من همراه باشین. پرایمیت. داستان این فیلم داستان یه تعطیلاته که به جهنم خالص تبدیل میشه. دوستامون به تعطیلات توی هاوایی میرن و اونجا توسط یه شامپانزه وحشی گاز گرفته میشن و بعد اون گاز گرفتگی به ظاهر ساده تازه بزرگترین کابوساشون شروع میشه و اونا باید با بزرگترین ترس‌های زندگیشون روبرو بشن. این فیلم 9 ژانویه 2026 مصادف با جمعه 19 دی ماه 1404 توی سینماها اکران میشه. Cold storage. Some of us have encountered this before. We created a new species. داستان این فیلم داستانی یه قارچ مرگباره که از یه آزمایشگاه فرار میکنه. همه چیز حول پیرامون 2 کارمند جوون و یه قارچ کشنده میگذره. زمان خیلی کم و خطرم داره جدی‌تر میشه و کل بشریت رو داره تهدید میکنه و هر چی زودتر اونا باید راهی برای از بین بردن اون قارچ پیدا کنن قبل از اینکه خیلی دیر بشه. این فیلم با نقش آفرینی لیام نیسون، جورجینا کمبل ساخته شده. کولد استوریج قراره که 13 فوریه 2026 مصادف با جمعه 24 بهمن ماه 1404 اکران سینماها بشه. Ready or not to, here I come. بعد یه بازی کشنده تازه بازی شروع میشه. گریس و خواهرش باید از 4 خانواده رقیب فرار کنن تا تاج قدرت رو به دست بیارن. هیجان و تعلیق هر لحظه بالا و بالاتر میره. قلبتون از سینه‌تون میاد بیرون. اگه شماره 1 این فیلم رو دیده باشین میدونین که چقدر این فیلم هیجان داره و توی این شماره از فیلم از اول تا آخر فیلم شخصیت‌های اصلی داستان در حال تلاش برای بقا و زنده موندن هستن. انتظار میره که این فیلم 27 مارس مصادف با شنبه 16 اسفند 1404 توی سینماها اکران بشه. Psycho Killer. What I hope to help you come to grips with, no matter how many times you replay what happened. قاتلی که شوهرتو بکشه بعدش هم خودتو میکشه. یه پلیس شجاع دارین که دنبال یه قاتل روانی میره. هر صحنه این فیلم پر از تعلیقه و هر قدمت ممکنه که آخرین قدمت باشه. این یکی از همون فیلماییه که تا آخرش حتی نمیتونین که پلک بزنین. این فیلم قراره که 20 فوریه 2026 مصادف با جمعه 1 اسفند ماه اکران بشه. کریستال لیک. داستان این سریال توی یه اردوگاهه که همشون باید بمیرن. این فیلم یه جور پیش درآمد سری فیلم‌های فرایدی د 13 و درباره شهر کوچیکیه که هیچ نجاتی نداره. هر کسی که وارد اردوگاه میشه امکانش خیلی زیاده که دیگه بیرون نیاد. از اون سریالاییه که استرس و ترس و هیجان خالص رو به وجود تزریق میکنه. این سریال 8 قسمتی انتشارش تاریخ تحقیقی نداره، ولی سازنده ها گفتن که توی سال 2026 از کمپانی A24 منتشر میشه.
Obsession. What's up? I was calling to see if there's a way I can alter a wish. یه آرزو ممکنه که زندگیت رو به جهنم تبدیل کنه. یه عاشق دلباخته که تلاش میکنه با یه آرزو دل معشوقش رو به دست بیاره، اما چیزی که به دست میاره یه کابوس وحشتناکه. میبینی بعضی وقتا اون چیزی که میخوای ممکنه بدترین چیز روی زمین باشه. انتظار میره که این فیلم 15 می 2026 مصادف با جمعه 25 اردیبهشت ماه 1405 اکران بشه. The Backrooms. یه مکان بی انتها که هر قدمت میتونه که آخرین قدمت باشه. فرض کنین که وارد یه اتاق میشین که هیچ راه فراری نداره. هر اتاق و راه شما رو به دیوونگی بیشتری میکشونه. این فیلم مجموعی از ویدیوهای واقعی و ترسناک نشون میده که باعث میشه فکر کنین اوه نه، منم ممکنه بعدی باشم. یه جور همزادپنداری شخصی با مخاطب ایجاد میکنه که مخاطب تا آخر فیلم ولکن ماجرا نیست و دوست داره ببینه که تهش چی میشه. هنوز تاریخ دقیقی از انتشارش در نیومده، ولی سازنده ها اعلام کردن که توی سال 2026 منتشر میشه. حکوم. یه مهمون خونه، یه جادوگر و یه شبی که هیچ وقت فراموشش نمی‌کنی. یه نویسنده ترسناک به ایرلند میره، اما نمیدونی که اونجا خونه یه شبحه. اتفاقای ترسناک از لحظه ورودش به خونه شروع میشه و ترس رو ذره ذره توی وجود مخاطب میندازه. از اون فیلماییه که به خاطر استرس و آدرنالین نمیتونی حتی یه لحظه هم ازش چشم بردارین، چون با یه فیلم ترسناک فراتبیعی طرفین. انتظار میره که این فیلم سوپرنشرال فوق‌العاده توی تاریخ 1 می 2026 مصادف با جمعه 11 اردیبهشت ماه 1405 منتشر بشه. Forbidden Fruits. Slap me. What? Do it. I really thought you... داستان فیلم داستان یه فرقه جادوگری مخفی توی یه مرکز خریده. اپل و همکاراش یه فرقه زنونه جادوگری دارن. همه چالش‌ها و مشکلات با سوال یه غریبه که میخواد استخدام بشه شروع میشه و همشون مجبور میشن با تاریک‌ترین کابوس‌های خودشون روبرو بشن. هنوز تاریخ دقیقی از انتشار فیلم در دست نیست، ولی سازنده ها اعلام کردن که سال 2026 قرار اکران سینماها بشه. Send help. Take your seats. داستان دو همکار و یه جزیره متروکه که هیچ راه فراری هم واسه هیچ کدومشون نیست. 2 نفر بعد از سقوط هواپیما گیر میکنن و باید برای زنده موندن و بقای خودشون بجنگن و با ترسناکترین اتفاقات ممکن روبرو بشن. اونا نه فقط با طبیعت بلکه با گذشتهشون هم باید مقابله کنن. اگه به فیلمای تلاش برای بقا علاقه داری، این فیلم خوراک خودته. سن هلپ قراره که 30 ژانویه 2026 مصادف با جمعه 10 بهمن 1404 اکران سینماها بشه. آندرتون. یه پادکست ساز ترسناک متوجه میشه که ضبطایی که دریافت میکنه قراره که داستان پادکستشو به دیوونگی بکشونه. اون درگیر چالش‌های ترسناکی میشه و با این چالش‌ها باید مقابله کنه. اگه به فیلم‌های لوکیشن محدود علاقه‌مندی، پیشنهاد میکنم که اینو حتما توی لیستت بذاری. این فیلم قراره که 13 مارس 2026 مصادف با 22 اسفند 1404 توی سینما اکران بشه. Terrifier 4. But evil doesn't die. It waits.
قاتل محبوب ترسناک بازا دوباره برگشته. این فیلم یه قاتل دیوونه داره که هیچ رحمی به کسی نمیکنه و خشونت و قتل عام آدمو براش بزرگترین سرگرمی زندگیشه. دمیان لئونه گفته نسخه 4 به احتمال زیاد صحنه‌هاش نسبت به 3 نسخه قبلی با خشونت بیشتری قرار نمایش داده بشن و مخاطب رو تا مرز جنون ببرن. انتظار میره که این فیلم 1 اکتبر 2026 مصادف با پنجشنبه 9 مهر ماه 1405 روی پرده سینماها اکران بشه. The Bride. فکر کن یه زن مرده دوباره زنده میشه. اونایی که فرانکشتاین رو میشناسن میدونن که کیه. اون توانایی عجیبی توی خلق آدما داشته و از اجساد مرده ها استفاده میکرده تا بتونه که یه آدم جدید رو خلق کنه که همین اخیر هم فیلم فرانکشتاین گیرمو دل تورو منتشر شد و تونست امتیاز بالایی رو هم از آن خودش کنه. حالا تو این نسخه از فیلم شخصیت فرانکشتاین و دکتر یوفروفنیوس یه زن مرده رو زنده میکنن، اما نتیجه چی میشه؟ یه زن کنترل ناپذیر که عشق و حرکت اجتماعی شدیدی ایجاد میکنه. فیلم براید پر از ستاره است که از مهمتریناش میشه به پنلوپه کروز اشاره کرد که از بچگیم خودم علاقه زیادی بهش داشتم. 2 ستاره آقا هم این فیلم داره که همتون میشناسینش، کریستیان بیل و جیک جیلنهال. این فیلم قراره که 6 مارس 2026 مصادف با جمعه 15 اسفند ماه اکران سینماها بشه. 28 years later, The Bone Temple. یه سری رازا هستن که میتونن دنیا رو تغییر بدن. اسپایک و دکتر کلسون با واقعیتی روبرو میشن که ممکنه جهان هستی رو نابود کنه یا اینکه تغییرش بده. ترس و تعلیق لحظه به لحظه توی این فیلم بالا میره. اگر از طرفدارای این فرانچایزی پیشنهاد میکنم که اول نسخه 1 و 2 این فرانچایز یعنی 28 روز بعد و 28 سال بعد رو ببین تا داستان دستتون بیاد و لذت دیدن این نسخه براتون بالاتر بره. این نسخه سینمایی فوق‌العاده تاریخ 16 ژانویه 2026 مصادفه با جمعه 26 دی ماه 1404 توی سینماها اکران میشه. Evil Dead Burn. دوست دارم تصور کنین که شما وسط یه جنگل تاریکین. یه دفعه یه گروه وارد میشن و بدون این که بدونن یه نیروی شیطانی رو آزاد میکنن. هر لحظه یه نفر ناپدید میشه. هر صدا یه کابوس جدیده و وقتی که فکر میکنین که همه چی تموم شده است دوباره کابوس‌ها شروع میشن. این فیلم بهت نشون میده که ترس هیچ وقت پایان نداره. اگر از طرفدارهای سری فیلم‌های ایول دد هستین دیدن این نسخه از فیلم حسابی حالتون رو جا میاره. انتظار میره که این فیلم 24 جولای 2026 مصادفه با پنجشنبه 2 مرداد 1405 اکران سینماها بشه. اگه یه روز یه نامه به دستت برسه، نامه ای از کسی که فکر میکردی مرده و تو رو صدا کنه و برگردی به جایی که زندگیت اونجا نابود شده، میری یا میفهمی بعضی جاها رو نباید دوباره بری؟ به سایلنت هیل خوش اومدی. سایلنت هیل مثل بقیه فیلم‌های ترسناک نیست. اینجا کسی دنبال جامپ اسکر نیست. اینجا خود ذهن دشمنته. داستان از جایی شروع میشه که جیمز یه نامه دریافت میکنه. نامه‌ای از عشق گم شدهش، کسی که یا مرده یا حداقل نباید دیگه وجود داشته باشه. نامه فقط یه جمله داره: برگرد به سایلنت هیل. جیمز برمیگرده، اما شهری که میبینه دیگه اون شهری نیستش که توی خاطراتشه. خیابونا آشناهن، ساختمونا عین همیشه‌ن، اما یه چیزی به شدت غلطه.
همه جا رو گرفته، صداهای عجیب و غریبی میان و موجوداتی که توی تاریکی کمین کردن که انگار از گناههای خود جیمز ساخته شدن. نکته ترسناک فیلم این نیستش که هیولاها جدیدن. ترسناک اینه که بعضیاشون خیلی آشنان، چهرهایی که قبلا دیدیم اما این بار خشن‌تر، شکسته‌تر و شخصی‌ترن. اینجا سایلنت هیل فقط یه شهر نیست، یه محاکمه است. هر قدمی که جیمز جلوتر میره کم کم شروع میکنه به شک کردن، نه به شهر، نه به هیولاها، بلکه به خودش. آیا اون واقعا دنبال عشقشه یا دنبال مجازاته؟ آیا این نامه واقعیه یا اینکه فقط ذهنش داره آخرین تیر خلاص رو بهش میزنه؟ ببین ریترن تو سایلنت هیل قراره که کاری کنه که بعد از تموم شدن فیلم چند دقیقه به دیوار زل بزنی و از خودت بپرسی که اگه جای جیمز بودم واقعا حق داشتم نجات پیدا کنم یا نه. اگه میخوای فیلمی ببینی که ذهنتو له کنه و گذشته رو جلوی روت بذاره و کاری کنی که به خودت شک کنی، قطعاً ریترن تو سایلنت هیل شماره 1 لیست 2026 بدون بحث. خب رفقا، این بود لیست ترسناکترین فیلم های 2026. اگه یه فیلم شما رو بیشتر از بقیه ترسون یا منتظرش هستین، حتما توی کامنت ها بهم بگین. لایک یادتون نره. اگه هنوز سابسکرایب نکردین، الان وقتشه که توی این مسیر ترسناک با همون بمونید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.